وقتی که انقلاب ایران واقع شد و این حماقت های خمینی که ما مثلا انقلاب را صادر میکنیم، ما این ملک سعود باید برود، پادشاه کویت باید سقوط بکند، اینجا ما دولت اسلامی تشکیل، این خرگری ها. شما اگر اون سخنرانی های آقای خمینی در اول انقلاب گوش کنید، اون خرگری های را که از تهران، از رادیو تهران، از تلویزیون تهران پخش میکردن، همش خرگری. تهدید کردن شرق و غرب سبب شد که وهابیت به عنوان یک سپر بر علیه شیعه، تکفیر شیعه به عنوان یک ابزار سیاسی هم به درد امریکا بخورد، هم به درد انگلیس بخورد، و از اون مهمتر به درد کی بخورد؟ به درد این سران منطقه. رئیس جمهور پاکستان جنرال ضیاء الحق، پادشاه عربستان سعودی ملک خالد، بعدش ملک فهد، و پادشاه امیر کویت، امارات و اردن و غیر اونها.